امروز قراره که یک روش نوینی رو با همدیگه آموزش ببینیم که چطوری با اون لغت‌های جدیدی رو یاد بگیریم برای همیشه. سلام، خیلی خوش اومدید به چنل English Elite. امروز میخوام یکی از دغدغه‌هاتون رو برطرف کنم، یادگیری لغت. بریم با همدیگه ببینیم. How to learn and develop the circle of your vocabulary. چطوری یاد بگیریم و گسترش بدیم دایره لغتمون رو. امروز قراره که راجع به etymology یا ریشه شناسی باهاتون صحبت کنم. روش ریشه شناسی یک روشیه که شما یک ریشه ای رو یاد میگیرید، در واقع یک لغتی رو یاد میگیرید و بر اساس اون لغت شروع میکنید لغات دیگری رو یاد گرفتن که اینجوری همه این کلمات به هم مرتبط میشن و شما راحت میتونید معنی اونها رو یاد بگیرید. یا اگر هم لغتی رو در یک متنی دیدین بتونین به کمک این ریشه شناسی ریشه اون کلمه رو پیدا کنین، ساختارش در واقع پارت اف اسپیچش که نقش دستوری کلمه هست رو پیدا کنین و ببینید که اون صفت هست، فعل هست، قید هست، اسم هست یا چیز دیگری. ریشه شناسی خیلی گسترده هست ولی خب من سعی میکنم تو این ویدیو شما رو باش آشنا بکنم. اگر دوست داشتید میتونیم بیشتر توی ویدیوهای بعدی ادامه بدیم. بریم با هم دیگه شروع کنیم. employ به معنای استخدام کردن یک فعل هست. ریشه امروز ما ریشه employ هست. قراره به کمک employ کلمات دیگری رو با هم یاد بگیریم. بریم اولین کلمه رو ببینیم. employment از employ به علاوه ment ساخته شده که یک نون اسم، معنیش هم میشه استخدام. ment که یک سافیکس یا پسوند هست به employ اضافه شده و این ment یک اسم ساز هست. یعنی در واقع اگر آخر یک کلمه ment رو شما دیدین باید بدونید که اون اسم هست. unemployment معنای منفی داره. چرا؟ چون un اولش اومده، پس un منفی کننده است، یک prefix یا پیشوند منفی کننده هست. ما employ رو دوباره ریشه رو داریم و ment هم که توضیح دادم خدمتون noun maker و اسم سازه. پس unemployment معنای منفی employment رو داره، در واقع میشه بیکاری. ریشه بعدی دوباره میبینید که ریشه employ رو ما داریم و به اون داریم اضافه میکنیم. پس شما لغتی رو نیاز نیست که به صورت روش‌های قدیم بشینید حفظ کنید و یا حالا فراموشش کنید. داریم یاد میگیریم لغت رو. employ بهش دوتا ای که یک پسوند هست اضافه شده. این سافیکسی که ما اینجا داریم میبینیم در واقع تو کلمات دیگری مثل ترینی هم دیده میشه. معنای کارآموزی داره. وقتی اضافه میشه به یک ریشه‌ای کارآموز اون ریشه رو در واقع داره اشاره میکنه. پس ما اینجا employee به معنای کارمند داریم. کلمات دیگر مثل ترینی رو هم داریم که اون هم میشه کارآموز. employer er رو ما به employ اضافه کردیم، مثل کلمه teach و teacher خیلی آشناست. teach یعنی درس دادن، teacher یعنی معلم، کسی که درس میده. employ یعنی استخدام کردن، employer کسی که استخدام میکنه، در واقع همون کارفرما. بریم بعدی رو ببینیم. کلمه employ به اضافه ed یا حتی ing رو هم ما داریم که میتونیم به فعلها اضافه بکنیم و یک adjective یا صفت رو بسازیم. الان اینجا employed یعنی کسی که دارای شغله، در واقع شاغله. پس این ایدی نشون دهنده adjective هست، صفت هست. ریشه بعدی unemployed هست. یادتونه که در مورد on صحبت کردیم، گفتیم منفی ساز، یک prefix یا پیشونده که قبل از ریشه میاد، پیشوند منفی سازه. همون کسی که دارای شغل بود یا شاغل بود حالا یه un بهش اضافه کردیم شد unemployed، در واقع میشه بیکار، کسی که شغل نداره.
خب تا اینجای ویدیو اگر خوشتون اومده خوشحال میشم که حتما سابسکرایب کنید، لایک کنید، نظراتتون تو کامنت به من بگید. یادتون نره که اون زنگوله رو فعال کنید تا اعلام براتون ارسال بشه. ویدیوهای بعدی رو منم بتونید ببینید و با ما همراه باشید. ریشه بعدی که با همدیگه میخوایم کار بکنیم ریشه لگ هست، به معنای قانون. سینونیمش هم لا هست. البته یه معنی دوم دیگه هم داره و معنیش میشه پا، اما ما معنای قانونش رو میخوایم در نظر بگیریم. بریم سراغ کلماتی که از این ریشه میان، از ریشه لگ. legislate یک فعل هست. چرا؟ چون دارای پسوند ate هست و معناش هم میشه قانون گذاری کردن. دقت کنید ما کلمه legislate رو از ریشه لگ داریم. در واقع ما یه لغت رو یاد میگیریم، به کمک این لغت قرار کلی لغات دیگه یاد بگیریم. پس اولیش legislate قانون گذاری کردن هست. کلمه دومی که از این ریشه میاد legal یک صفت هست به معنای قانونی، به خاطر اینکه دارای پسوند al هست و پسوند al هر جا دیدید در کلمه ای میتونید در نظر بگیرید که اون یک ادجکتیو یا صفت هست. پس قانونی legal. همون صفت رو منفی کردیم، اینجا شده illegal. il یک پیشوندی هست که به legal اضافه شده و یک صفت منفی به معنای غیر قانونی در واقع درست شده. نکته هم توجه کنید این پریفیکس illegal خب il بهش اضافه شده و معناش رو منفی کرده. اینطور نیستش که ما بتونیم هر پیشوند دیگه ای رو بهش اضافه بکنیم، مثلا im, un یا چیزهای دیگر رو اضافه کنیم که بشه غیر قانونی. نه، این پیشوند مختص این کلمه هست. پس پیشوندهایی که به کلمات اضافه میشه یا حتی پسوندها رو باید کم کم تو این ویدیوها یاد بگیرید و به خاطر بسپارید. به مرور زمان مسلط میشید رو کلمات. کلمه لگسی خیلی آشنا هست نسبت به کلمات دیگه، شاید توی حالا فیلم ها، بازی ها زیاد دیده باشین. کلمه لگسی به معنای میراث یا ارثی قانونی هست. یک نونه، یک اسم. چرا؟ چون دارای پسوند ACY هست. ACY رو شما آخر یک کلمه دیدین میتونید در نظر بگیرید که اون در واقع نون هست. ریشه لگ رو داریم دوباره، پس معنای قانون هم در این کلمه دیده میشه. ارثیه قانونی یا همون میراث. اما کلمه بعدی legalize یک فعله. چرا؟ چون IZE آخرش داره. میبینیم پسوند IZE verb maker فعل ساز ریشه لگ رو داریم دوباره و AL که قبلا کار کردیم. پس legalize این ALIZE که به این ریشه اضافه شده معنای یک فعل رو ساخته، قانونی کردن. legalize. کلمه بعد legist. دقت کنید هر جا که IST در یک کلمه دیدید نشون دهنده پرسن هست، یعنی شخص. مثل کلمه science علوم، scientist. اون ایست آخر اشاره به فرد میکنه، اشاره به یک پرسن میکنه. پس ما اینجا ریشه لگ رو دوباره داریم، معنای قانون، و ایست کسی که قانون رو بلده، در واقع همون حقوقدان میشه. پس legist حقوقدان. اما کلمه آخری که در واقع از ریشه لگ میاد legitimate در واقع ادجکتیو هست، صفت هست به معنای مشروع که می‌بینیم ریشه لگ رو دوباره در این کلمه می‌بینیم و legitimate بهش اضافه شده. legitimate البته word stress هم باید دقت کنین. اینکه word stress چی هست رو توی کامنت ها، حالا در واقع اگر دوست داشتید و خواستید که بدونید بیشتر راجع به word stress و sentence stress حتی که روی تلفظتون خیلی تاثیر میذاره برام کامنت کنید. اگر درخواستتون در واقع زیاد بود و خواستید من حتما یه ویدئویی رو براتون در نظر میگیرم راجع به word stress. legitimate به معنای مشروع یا قانونی هست، پس یک صفت از legitimate آخرش استفاده شده. این هم یادتون نره اگر شما دوست دارید که کلمات بیشتری با ریشه های بیشتری رو بشناسین حتما توی کامنت ها نظرتون رو من بگین.
لایک و سابسکرایب هم یادتون نره. اون زنگوله رو هم حتما فعال کنید که ویدیوهای بعدی اعلانش براتون ارسال بشه. Thanks for watching. Farewell.